سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما در شهر زیبای شیراز هستیم و تو این ویدیو میخوایم بریم به 4 تا از مکانهای فوق‌العاده دیدنی شهر شیراز. اینجا هم روی تابلو نوشته. میخوایم بریم به مسجد وکیل، حمام وکیل، ارگ و بازار وکیل و این 4 تا مکان دیدنی شهر شیراز رو با هم دیگه ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. اولین جایی که میخوایم بریم حمام وکیله که بهش میگن گرمابه وکیل. بریم این مکان دیدنی رو بهتون نشون بدیم. دقیقا هر مکانی که حالا تو این ویدیو میریم، هر جای دیدنی که بهتون نشون میدیم توضیحاتی هم بهتون میدیم که کاملا متوجه بشید. خوش اومدیم. هر که دارد امانت موجود بسپارد به من به وقت ورود. نسپردی اگر شود مفهوم بنده مسئول اون نخواهم بود. این حموم زیبا که دارید میبینید که بهتون پیشنهاد میکنم حتما بیاین، چون فوق العاده زیباست. از نزدیک هم که بخواید ببینید اصلا یه حس و حال دیگه ای داره. این حموم به دستور کریم خان زند که معروف ترین پادشاه سلسله زندیه هستش ساخته شده تو سال 1138 هجری شمسی، یعنی حدود 264 سال پیش. سبکش هم سبک حمام های سنتی ایرانه و طوری هم ساخته شده که هوای گرم به راحتی نتونه از این حموم بیرون بره. وقتی شیر نیست کن روبا پا باز هرچی که پیدا میکنه
اینجا گرمابه هستش یا همون به قول خودمون سونا که تو اون زمان اینجا خب بخار جمع می شده و خیلی هم که اینجا می اومدن همونطور که دارید نگاه میکنید دارن نشون میدن که مردمان اون موقع داشتن چیکار میکردن تو این حموم. یه سریا ماساژ میگرفتن، یه سریا حالا مو کوتاه میکردن و یه سری هم ریلکس میکردن به قولی و خیلی جالبه. دوستای عزیزم، دومین جایی که اومدیم بهتون نشون بدیم ارگ کریم خانه، یکی از معروف ترین مکانهای دیدنی شیراز که بریم با هم دیگه داخلش رو ببینیم و توضیح هم بهتون بدیم. این بنایی که دارید میبینید در زمان زندیه ساخته شده و محل زندگی کریم خان زن بوده، به همین دلیل بهش میگن ارگ کریم خانی. زمان ساختش هم حدود سال 1145 هجری شمسی، حدود 257 سال پیش میشه. در زمان قاجار از این مکان به عنوان زندان استفاده میکردن و همین دلیل یک سری تخریبا تو این بنا ایجاد شده، ولی خب الان زیر نظر وزارت میراث فرهنگی و مرمت هم کردن که الان جلوتر بریم میبینیم.
اینجا هم دقیقا مثل حموم وکیل یک سری ماکت گذاشتن به سبک اون زمان. دقیقا کلاها رو ببینید به سبک زمان زندیه هست و اون شخصی که اون روبرو هستش و همه دارن بهش تعظیم میکنن کریم خان زنده. دقیقا هم تو همین خونه زندگی میکرده. سومین جایی که اومدیم بهتون نشون بدیم بازار وکیله که بهتون پیشنهاد میکنم هر وقت اومدید به شهر شیراز یه وقتی رو بذارید بیاین این بازار رو ببینید. یکی از معروفترین بازارهای سنتی ایران هستش که به فرمان کریم خان زند ساخته شده. کلن همین حمام و ارگ و بازار وکیل و مسجد وکیل که در ادامه بهش میرسیم تو یک محدوده در شهر شیراز قرار داره و به راحتی با چند دقیقه پیاده روی میتونید همه این مکانها رو ببینید. این بازار 250 سال پیش ساخته شده و اصلی ترین و میتونم بهتون بگم قلب اقتصادی شهر شیرازه و کلی اگه بیاین اینجا میتونید سوغات و صنایع دستی شیراز رو ببینید و بخرید. قیمتاش هم خیلی مناسبه و کلا پیشنهاد میکنم که حتما اینجا رو بیاید. آخرین جایی که اومدیم و بهتون قول دادیم مسجد وکیل، همین مسجدی که دارید میبینید. بریم داخلش رو ببینیم و بهتون باز توضیحاتی هم راجع به این مسجد بدیم.
مسجد وکیل که یک بنای فوق‌العاده عظیمیه، یکی از معروفترین بناهایی هستش که به دستور کریم خان زند ساخته شده تو سال 1152 هجری شمسی، میشه همین حدود 250 سال پیش. یعنی 250 سال پیش تو شهر شیراز خودتون که الان تو این ویدیو دیدید هم بازار ساخته شده، ارگ و حمام و مسجد. اینجا هم 5000 متر مربع مساحت داره و فوق‌العاده دیدنیه. اینجا شبستان جنوبی و یکی از زیباترین جاهای مسجده و همونطور که دارید میبینید 48 تا ستون مارپیچ اینجا هستش که به سبک ایرانی ساختن و فوق‌العاده دیدنیه. فکر کنم که اینجا رو تو خیلی از عکس‌ها و فیلم‌ها شاید دیده باشید. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. ممنونیم از اینکه همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. واقعا ما این 4 تا مکانی که تو این ویدیو بهتون نشون دادیم از بهترین جاهای شیرازه که هر وقت خواستین بیاین میتونید اینجا رو بیاین و ببینید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.